حالا ببینیم یک دولت سکولار چطوریه. یه دولت سکولار به دولتی میگن که در اون نهادهای دولتی خارج از کنترل مستقیم یا غیر مستقیم مذهب و دین باشن. البته به معنی این نیست که نهادهای دینی دیگه نمیتونن در مورد مسائل عمومی و سیاسی حرفی بزنن، بلکه یعنی دیدگاه‌های نهادهای دینی نباید بر جامعه تحمیل بشن یا مبنای سیاست‌گذاری‌های عمومی قرار بگیره. در عمل دولت باید تا حد امکان نسبت به عقاید گوناگون و متفاوت دینی بی‌طرف بمونه، نه مانع اونها بشه و نه مجری خواسته هاشون. به عبارت دیگه معنی سکولاریسم در حکومت عدم دخالت باورهای مذهبی در امر حکومت و برتری دادن به اصول حقوق بشر به سایر ارزش‌های متصور هر گروه و دسته است. این نقشه کشورهایی که دولت سکولار دارن رو از اونهایی که دولت سکولار ندارن متمایز میکنه. دولت‌های سکولار تو این نقشه به رنگ آبی دیده میشن و کشورهایی که حکومت مذهبی دارن و دولت‌هاشون به جدایی دین از دولت باور ندارن به رنگ خاکستری هستن. پیش از این گفتیم که سکولاریسم با واژه دیگه هم شناخته میشه، لایسیته. در زبان فرانسوی و برخی زبانهای رومی و ایتالیایی لایسیته معادل سکولاریسمه و به مفهوم عدم دخالت دین در امور دولتی و سیاسته. البته عکس اون یعنی عدم دخالت دولت در امور دینی هم صادقه. این واژه تو زبان فرانسوی اینطور نوشته میشه. اصل این واژه یونانیه که با حرف یونانی به این شکل نوشته میشه. البته این واژه همینطور که به زبان فارسی راه پیدا کرده در دیگر زبانها هم راه خودش رو باز کرده. مثلا شیوه نگارش این واژه در انگلیسی به این صورته: به فردی که به مکتب لایسیته اعتقاد داره لایک میگن. طرفداران مکتب لایسیته بر این باورن که این اصطلاح به معنای رهایی از دینه. بنابراین فعالیت‌های دینی باید در چارچوب قانون مثل سایر فعالیت‌ها باشه و امری فراقانونی نیستن. دولت هم در برابر نظریات مذهبی نباید موضعی بگیره و باید افراد مذهبی رو مثل افراد دیگه در جامعه بشناسه. خوبه نگاهی هم به ایران خودمون بکنیم. تو ایران ما آخوندهایی سر کارن که اساساً حکومت خودشون رو یک حکومت مذهبی معرفی میکنن. باورهای ارتجاعی اونها در پوشش دین و مذهب در تمام جامعه حاکم شده. اونها به اسم دین سنگسار و اعدام میکنن، دست و پا میبرن و چشم در میارن و شلاق میزنن. تازه به تمام این جنایات افتخار هم میکنن. نام بردن از تمام جنایاتی که آخوندها با کسوت دین انجام میدن در حوصله این برنامه نیست. اما در مقابل این اندیشه ارتجاعی طرح و برنامه خانم مریم رجوی قرار داره که در 10 ماده بیان شده. یکی از این ماده ها مربوط به جدایی دین و دولته. 4 مقاومت ایران از جدایی دین و دولت دفاع خواهد کرد و هر گونه تبعیضی در مورد پیروان کلیه ادیان و مذاهب ممنوع خواهد بود. خوبه یادآوری کنیم که طبق همین ماده شورای ملی مقاومت به جدایی دین و دولت باور داره و در ضمن یکی از کمیسیون‌هاش کمیسیون مذاهب و آزادی ادیانه که در برگیرنده پیروان ادیان گوناگون ایرانه. راهنمای عمل فعالیت‌های کمیسیون مذاهب و آزادی ادیان هم طرح دین و دولته. مطابق این طرح دولت موقت مقاومت ضمن باور به جدایی دین و دولت نسبت به آزادی و احترام فعالیت‌های دینی و همچنین نسبت به احترام و امنیت اماکن و شعائر تمامی ادیان، مذاهب و اعتقادات موجود در ایران متعهد و مسئوله. خب دوستان، این هم سیری بود در دنیای واژه‌ها. در برنامه‌های آتی باز هم واژه‌های دیگه‌ای رو از فرهنگ لغات سیاسی انتخاب می‌کنیم تا بیشتر باهاشون آشنا بشیم. پس تا برنامه‌های بعد، خدا